بادمجون دلمه‌ای فقط برای دلمه نیست، نتیجهش خیلی لذیذه. با اکوکوک همراه باشید. سر و ته 2 عدد بادمجان دلمه‌ای رو بزنید. با پوست رنده کنید. میتونید پوست هم بگیرید. داخل کاسه بریزید. یه قاشق چایخوری نمک اضافه و مخلوط کنید. ده دقیقه بذارید کنار. بعد آبش رو با صافی بگیرید. برامون جالبه اگه گیاهخوار هستید و گوشت مصرف نمی کنید بنویسید که چه غذاهایی میل می کنید و بهترین غذای گیاهی که بیشتر از همه دوست دارید چیه؟ داخل کاسه بریزید. دو عدد تخم مرغ رو بزنید تا از لختگی در بیاد. یه دسته جعفری خرد کنید. جعفری خرد شده. تخم مرغ هم زده شده. نمک، فلفل سیاه، یه پیمان آرد سفید رو کم کم اضافه و مخلوط کنید. اگه هر روز سر درست کردن غذا کلی فکر میکنی و نمیدونی چی درست کنی، پیشنهاد میکنم کانالمون رو که کلی غذاهای فوری و جدید که همگی با مواد در دسترس و ساده درست میشه رو داشته باشی که مطمئنم خیلی به کارت میاد. داخل روغن با کمک قاشق کوفته ها رو بریزید. برگردونید تا طرف دیگه‌ش هم سرخ بشه. از تابه خارج کنید. برای سس یک کاسه ماست، 2 حبه سیر رنده شده، نمک، فلفل سیاه، پاپریکا، یک قاشق سوپخوری مایونز با هم مخلوط کنید. در کنار کوفته سرو کنید که محشر میشه. با اینکه بدون گوشته خیلی لذیذ و دلچسبه. یه بار امتحانش کنی عاشقش میشی. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.